این مجموعه آثار هنری متعلق به یک کلکسیونر شخصی در بوداپست، پایتخت مجارستان، در معرض نمایش عموم است. مالک آن ایشتوان کوبزی، قصاب گوشت حلال یهودی در دوره مجارستان کمونیستی است. او که تنها تحصیلات ابتدایی داشت، بدون دانش یا تخصص، طی سالهای 60 تا 80 میلادی 230 نقاشی خرید و در خانه‌اش پنهانی نگهداری کرد. در این دوران در مجارستان اشیاء هنری عمدتاً در اختیار دولت بودند. حتی همسایه‌های دیوار به دیوار ایشتوان کوبزی تصوری از ارزش گنجینه روی دیوار خانه او نداشتند. برگزار کننده نمایشگاه درباره مخفی بودن مجموعه میگوید طبیعی است، برای اینکه نفع مالی در شخصی نگه داشتن است. دوران کمونیست فقط کارگاه‌ها و مغازه‌های دولتی اجازه داشتند و افراد شخصی تا 50% مجاز بودند. آن موقع راننده تاکسی‌ها، آرایشگرها، مغازه‌دارهای کوچک مواد غذایی و میوه آدم‌های پولداری بودند و البته ایشتوان کوبزی با مغازه قصابیش. در مقایسه با حقوق متوسط آن زمان در مجارستان، ایشتوان کوبزی برای خرید یک نقاشی 80 برابر درآمد ماهانه‌اش پرداخت میکرد. صرف نظر این که او چگونه قادر به پرداخت این مبالغ بوده، خرید این آثار هنری یقیناً با دور زدن سیستم دولتی آن زمان از جمله مزایای هنری برای این گوشت فروش حلال یهودی امکان پذیر بود. این تاریخدان هنر میگوید پشت سر من جایی است که به آن محموله میگفتند. اینجا تنها محل خرید و فروش قانونی آثار هنری در دوران کمونیسم بود. مجموعه داران و خریداران از اینجا یک راست به مغازه کناری، یعنی کافه به نام لاکسور میرفتند که امروز درست این گالری جای آن ساخته شده. بعد راجع به خرید آثار حرف میزدند. ایشتوان کوبزی سال 1911 به دنیا آمد. قصابی حلال یهودی را از پدرش در روستای نزدیک بوداپست یاد گرفت. شاید شیفتگی او به آثار هنری گریز از مشکلات جنگ و کمونیسم بود. دورانی که جمع‌آوری طلا و پول بی دردسر نبود و خرید آثار هنری جایگزینی برای ثروت‌اندوزی می‌توانست باشد. کارشناس تاریخ هنر میگوید قانون معروف به قانون یهودی‌ها در دهه 30 میلادی زندگی را بر یهودیان مجارستان سخت کرد. ایشتوان کوبزی به اردوگاه مرگ فرستاده شد، اما جان سالم به در برد. بعدها با زنی از بازماندگان آشویتز ازدواج کرد. بعد از جنگ جهانی دوم ایشتوان کوبزی تصور می‌کرد دوران سختی به پایان آمده، اما وقتی به مجارستان بازگشت، خانه و روستایش کاملا متروکه بود و همه افراد خانواده‌اش در هولوکاست کشته شده بودند. Akkor szembesült vele, hogy a családjából mindenki sajnos a holokauszt áldozatává vált. ایشتوان کوبزی سال 1981 درگذشت و مجموعه شخصی او اکنون غیر قابل فروش و گاه به گاه در معرض نمایش عموم قرار می‌گیرد.